پدر، آن تیشه که بر خاک تو زد دست اجل، تیشه ای بود که شد باعث ویرانی من. یوسفت نام نهادند و به گرگت دادند، مرگ گرگ تو شده یوسف کنعانی من. مه گردون ادب بودی و در خاک شدی، خاک زندان تو گشت ای مه زندانی من. از ندانستن من دزد قضا آگه بود، چو تو را برد بخندید به نادانی من. آن که در زیر زمین داد سر و سامانت، کاش میخورد غم بی سر و سامانی من. به سر خاک تو رفتم خط پاکش خواندم، آه از این خط که نوشتند به پیشانی من. رفتی و روز مرا تیره تر از شب کردی، بی تو در ظلمتم ای دیده نورانی من. بی تو اشک و غم و حسرت همه مهمان منند، قدمی رنجه کن از مهر به مهمانی من. صفحه روی ز انظار نهان می دارم، تا نخوانند بر این صفحه پریشانی من. دهر بسیار چو من سر به گریبان دیده است، چه تفاوت کندش سر به گریبانی من. عضو جمعیت حق گشتی و دیگر نخوری، غم تنهایی و مهجوری و حیرانی من. گل و ریحان کدامین چمنت بنمودند، که شکستی قفس ای مرغ گلستانی من. من که قدر گوهر پاک تو می دانستم، ز چه مفقود شدی ای گوهر کانی من. من که آب تو ز سرچشمه دل می دادم، آب و رنگت چه شده لاله نعمانی من. من یکی مرغ غزل خوان تو بودم، چه فتاد که دگر گوش نداری به نواخوانی من. گنج خود خواندیم و رفتی و بگذاشتیم، ای عجب بعد تو با کیست نگهبانی من.